میبینم مردمانی را که میکوشند تا بمانی و ببینی که چه زیباست دماوند با آن بوسه‌ای که به آسمان داده. مرا لمس کن، سر بگذار بر شانه های من، تو زیبایی، حقیقت این است. میخواهم که تو باشی، بخندی، برقصی، زیبا چون گل انار بر گیسوان یک زن. میخواهم بنوشی به سلامتی آنها که میمیرند و میمانند برای تو. ای خونها، کجا میبرید این جوی؟ آرزویم لمس دانه دانه خاک تو، تا زمانی که زمین باشد تو ای زیباترین قسمت زمین. تو حقیقتی، تو ایرانی، تو میمانی. نگاه کن، نمی ایستد این حزن زیر پوست من. از رگ‌های تن خون می شود بیرون تا سلام کند بر تو. اگر خسته ای برو، اندکی بر دشت گلهایت بیاسای، دشتی با حرارت حیات تنها بدنها، دشتی از گلهایی با گردش آفتاب. سپس بازگرد و مرا به بسترت بکش، به من، به قلها بوسه ای از آسمان بده. ساعت میچرخد، زمین میچرخد، خون میریزد و قلب با تپش‌های درمانده آخرین ضربه را میزند. آتشی در درون دارم، از آب سهند و سبلانت در گلوی تشنه‌ام بریز. تنم شراره میکشد، از خضر موجی به سینه‌ام بکش. من خیس خواهم شد و غرق در سرخاب خون و جان، در گوشه‌ای در ترسناکترین اتاق جهان. چه بهایی است آزادی تو. فرهاد نقش من میکند بر کوه، تا من بوسه گیرم شورین از آبهای گیلان و مازندران. زیباترین رانهایت به من بپیچ، با سنگینی تنت بر سینم خستگی از من بگیر. بر دشتهایت می نویسم تو هرگز نخواهی مرد، تو زیبایی، تو میمانی، تو ایرانی. حقیقت این است، تو هرگز نخواهی مرد، تو ایرانی.